چشماتون رو ببندین. اگر موبایل دستتونه لطفاً یه جایی تکیهش بدین، سرشانه ها رول کنین بدین عقب، قفسه سینه رو باز کنید از پهلوها. مراقب باشین کمرتون رو گود نکرده باشین. از ستون فقرات خودتون رو بکشید بالا. در حالی دم بگیرید که احساس کنید به زمین وصلید. وزنتون رو به سمت زمین رها کنید. اگر روز شلوغی داشتین سعی کنید چند تا نفس تند و محکم بگیرید، مثل تمرینایی که چندین شب با هم تمرین کردیم، و بعد رها کنین تا ذهن آرام بشه. ذهن و بدن در این لحظه با هم همسو اقامت کنن. همچین نفسی منظورمه. اونایی که میشناسن این پرانایاما، باستریکا پرانایام، دمهای عمیق و بازدمهای عمیق. چشما رو لطفاً بسته نگه دارید. برید به درون، اون جایی که ذات منتظر توست برای اینکه باهاش دیدار کنی. آنچه که در یوگا ما بهش میگیم آتما دارشانا یا دیدار با ذات. آنچه که نمیذاره من با ذاتم دیدار بکنم، کلیشه ها، باورها، ترس ها و تمام چارچوب های ذهنی منه که هیچ ربطی به ذات من نداره. موضوع امشب هست مانترای همسا. همسا در سانسکریت به معنای قو هست. چرا انقدر قو سمبل مهمیه در مدیتیشن و یوگا؟ اولا که اگر از نزدیک قو رو دیده باشین، بسیار پرنده با وقاریه و پرنده خیلی میستیکال و عجیبیه. پرنده خیلی رازآلودیه. قو هر چقدرم تو آب شنا میکنه بالهاش خیس نمیشه. یک جور واتر پروف ضد آبه. بنابراین در هر شرایطی اون شرایط روش انگار تأثیر نمیذاره. سمبل یک همچین حالتیه. در ادبیات ودایی گفته شده که، در متون کلاسیک ودایی گفته شده که قو اون موجودیه که اگر شیر و آب رو بذاری جلوش، شیر رو میتونه از توی آب بکشه. خیلی عجیبه ولی در واقع از مهارت‌های خاص قوه. بنابراین معنی سمبولیکش اینه که میتونه شهد رو از هر چیزی بگیره و اضافهشو نه تحت تاثیرش قرار میگیره نه بهش وقعی مینهه. پس بنابراین او یکی از معلم‌های بزرگ ماست در تمرین خودشناسی و مدیتیشن و یوگا. هممون سمبل یین و ینگ رو دیدیم، دوتا شکلی که یه طرف سفیده یه طرف مشکیه و در هر کدوم یک نقطه برعکس اون یکی هست و معنیش اینه که در هر سیاهی حتما یک روشنی، یک نیکی، یک چیز خوب میشه پیدا کرد و در هر روشنایی حتما یک نقص میشه پیدا کرد. پس نمیتونیم به کمال بی نقصی برسیم، نه در اوج بدبختی کاملا بدبختیم. حتما یک نوری هست، حتما یک اتفاق خوبی در جریانه. مانترای همسا که معنی همسا رو گفتم بهتون یعنی قو، یکی از دستاوردهای دیگرش اینه که من رو خیلی با وقار به سمت مسیرم کمک میکنه که حرکت بکنم. او رو دیدیم چطور با وقار، وزین، کاملا انگار مسلط به خودش حرکت میکنه به سمت جلو. حالا ضمن این که توی روابط شخصیش او خیلی مونوگامیسته و
فقط با یک پارتنر عشق و عاشقی میکنه، ولی موضوع در واقع مدیتیشن ما الان اون بخش در واقع با وقار بودنشه، اون بخش پاک بودنشه که قطعا سایه انداخته روی روابط در واقع عشق و عاشقیش که خیانت نمیکنه، با چند نفر نمیره و وفاداره به در واقع یارش. قبل از اون که وارد رابطه بشیم ما احتیاج داریم خودمون پاک صفت باشیم، در حالی که تو دنیای امروز همه دنبال اینن که آدم پاک در بیرون پیدا بکنن. ما میخوایم مانترای هامسا رو تمرین کنیم که در سطح روانمون پاک بشیم از هر نوع آلودگی. در واقع میخوایم واتر پروف بشیم، یه جورایی به همون بدی ها نفوذ نکنن، افکار منفی نفوذ نکنن، رفتارهای ناخوش دیگران ما رو از ریل خارج نکنن، ما رو بدبین نکنن که خیلی وقتا میکنن. خیلی وقتا این کار سختیه. منم بارها شکست خوردم در شرایط خیلی سخت که قرار گرفتم، ولی بلا فاصله یاد هامسا افتادم و سعی کردم خودم بکشم از اون آگاهی به سمت هامسا. پس با هم چشامون میبندیم و تمرین میکنیم. دم میگیریم. هامسا. دوباره با هم. هامسا. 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 قو بسیار پرنده قدرتمندیه، در عین باوقاری بسیار پرنده قدرتمندیه. خیلی وقتا بعضی از ما آدم ها فکر میکنیم که خوب بودن به معنای ضعیف بودنه و اگر یک نفر از خودش قدرت، استحکام و صلابت نشون بده اتفاقا خیلی وقتا طرد میشه. دنیای امروز دنیای ضعیف پسنده، دنیای ضعیف پروره و ناخودآگاه ما هم همینطوری شدیم، در این حال که در خودآگاهمون دوست نداریم ضعیف باشیم، ولی آدم‌های ضعیف رو بیشتر میپسندیم، بیشتر جذبشون میشیم و انگار از آدمایی که محکمن، سر جاشون و اصطلاحاً گراونددن، خیلی به زمین وصلن و میدونن چی کار دارن میکنن و اعتماد به نفس دارن، خیلی خوشمون نمیاد ازش. این اتفاق خیلی عجیبه. ما تمرین میکنیم با مانترای هامسا برای اینکه قدرت درونیمون رو بیدار کنیم. این قدرت در درون همه هست، فقط باید بیدار بشه. اگر تو امروز احساس ضعف در هر نقطه‌ای در زندگیت میکنی، مانترای هامسا رو تمرین کن تا در اوج پاکی قدرتمند بمونی. قدرت نباید ناپاکی بیاره. بالاترین قدرت پاکیه و حفظ پاکی. پس بنابراین ما با تمرین مانترای هامسا میخوایم قدرتمند ولی پیور و پاک بمونیم. مرسی از همراهیتون. تا فردا شب.